سلام علیکم دوستا. ازی پیش اما موضوع را خدمت شما عرض کرده بودم که مسیحا که در خارج ما را کار مونه مو زیاد اونا رو تنگ مونه. امروز باز دیگه پاولویش گپ مگم بچه که در خارج رفته مادرها و پدرایش اولی را سودا کرد اونا را خارج رای کرد یا اولی را گیرو کرد یا چیزی که داشت سودا کرده بچه را خارج رای کرد و اونا که خارج رفت دیگه ای کبابی خو پرسان نکرد. دیروز یک دوست همش کدوم بسیار اوقات تلخ بود. دوسری گپ که چیزا دم اول پرسی کدوم مگر گوش دیگه سن بود بسیار قدر پریشان بود. آخر پرسان کدوم که چیز کده تو را مگم باکل کی ولا به خانه ما میشه خیرات جمعونه رفتم کی باکل گریه مونه بخشیشتم کی باکل تر چیز کده خالی تر آدما کس نیا یک دفعه دیس کو بل سر شی بیلا دیس کو بل شانه شی بیلا د بغل خو بگرا پرسان کنه کی و مرتی که تر چیز کده مگم ما کی رفتم میرم دیس کو بل سر زی گرفتم دیس کو بل شانه زی گرفتم بغل کدوم یک قدر زور زور گریه کدی قص یک قزت کی گرد گوشه مو دا 20 آدم دیگه جمع شد. یک آدم یک تازی حد را اجلا که جلدی که دزما پسند که چیکار کدی را ما چون که هیچ کار نکردم گفت گپ نزدم خلاصه دا بغل خو مضبوط گرفتم زاری کدم پیش که تو گریه نکو گپ خو بگی تر چیز کده ای بسیار یک زده گریه کرد بسیار دل چقدر درد داشت کلو گریه کرد آخر مردبا سرش درک شد که با کلی گو پریشانی داره ما هم دوم قچم دردی منم دارم یکا یکا اینا رافت اینا که رافت ما با کل رو گفتم که با کل تو مشکل خو بگی قدز ما گفت بچه قدز تو که بگم هم تو هیچ کار نمیتنی گفتم خیر بگی کم دیل تو یخ بشه کم امو به اصطلاح کوټګي هم بوج تو کم شه کم زره امو تفت دیل تو خبر مشه قدز ما نقل کو کم سبک مشه گفت بچه گفت بچه مسجد کرد که ما استرالیا مارم موارچی گفتی که ما پیسه نداره ما پیسه نداره یک تنه کونا اولی داره امو سرپناه یا مجھے گزارن خوارا برای تیا ما قدی که توستم او وای بابای گفت تو اولی سودا کو ما که رسیدم بخیر 4 متر اولی بریت میخرم خو رشته دارا امیر قدر زاری کرد خانواری هم قدر زاری کرد که او بچه پیسه نیه همی اولی سودا نکو اونو فلانی کشتی غرق شده فلانی کشتی غرق شده یک گلوگ آدم ها غرق شده که تو خدا نخواسته بوری غرق شدی باز چیکار میشه گفت او وای مرگ د دست خدای خلاصه زید کرد گفت سر ما اولی سودا کرد اولی سودا کرد گفتی رو پیسه را تمام تاویل ازی کردم این قاچاقبر داد رافت رسید بسیار دیرا دا کم تیر کرد موم تا اگه دیرا واس بود گزاره کدی خوارا و برارایش اسکول مورا تمام خانه خرج بجلی کرایه اولی مال دا کرایه گرفته دیگه جای رفته ای بچه امروز صبح 2 ماه بعد 3 ماه بعد 10,000 20,000 رही نه صبر کو نه کار ما خوب شده صبر کو بابای کار ما خوب شده گفت ما خو آخر شي نه روی استوی که چند ماه مشه ما خالی نمیجی پیش خانه استو میشم خیرات میخورم بچای مام تمام دیگرون چم دودن دیگهش دنیشه اختشته پیسه نیه دا خانه اسکول رفتنه تنیست اولاتا هم خون جگره نان خشک نیه دا خانه دیگه امروز بچه تلفن کده که بابای ما بریز تو مردم تو بریز ما مرده دیگه تو نه ما مشناسی نه ما تو رو میشناسم این قصدیر خو گفت ما دمزی امید بودم که امی بچه آخر صبح روز چونه دیگه صبح روز چونه امی خوارا براره سنبال کنه ویکه و خیکه سنبال کنه مور سنبال کنه گفتم آلی کرتا امید از خود ما خو منتی شده
ما می خانه برم دیگه شرم خوارای شرم ای کیشر چیز بگم خد کدام روی خو بگم که بچه امروز تلفن کده دیگه مور جواب داده که دیگه شما بلدی از ما مردین ما بلدی از شما مردین. خب ما یک بلوک بچه یعنی می رقم مادر پدرشی هر چیز خو سودا کردین هر رایی کرد اما بچه شمار بگم شمار رایی کرد شما مهربانی که نمی ای که بابا زیاد شم نره می خواری برار زیاد شم نره امی مردانگی نیه ما پیشنهاد دفعه نقل کردم یک مرتکه 1,70,000 روپیه برای 3 خانواری از خود کویته راییم نه هر ماه از خوشی خو راییم نه از بدماشی راییم نه برای شریزه پیزه کاروبار داره بازم برای کمک از اینا راییم نه شما چطور شده که ایکی خریلا کردین بابی خریلا کردین تمام خانوار ریلا کردین دو ملک کی کمائی خاص طور پر آسٹریلیا पे कार पैदा करो कलो गिरोनी है ना अमी वो बाल हमसे ही खाओ बाबा अमी की खास तुद आसमान बोरी अमी यही खाओ बाबा की ज़िंदगी हर तमाम ज़िंदगी ना खोर तस्दरोग बाना कद की माँ कवरेम दर्द नया दरमन भी शायद दरमन भी लगा माना बखरुम शुमो बखरिन अमी की लाजा लाजा बेगा बरेश परेशान मुदगोल एवली पयाक मिज़त की बच्चा कुजाशत अमी के रोज़ाई टारगेट किलिंग गाँव जान च खुश बुद की बच्चे इसमो खाना नम दा खुदा खबरू दा कुछ आया अमी आई का बाबा अमी ना दा कुजाश ना दिल फिकर करें बस शुमो ची खैर मने खुदा चुप के आई का बाबा संभाल ना करें शुमो खुद शुमो बस खुद को खैर ना हिंदवी पैगाम बल्दे अब्ज़ु बच्चा कि आई का बाबा शज़ियात रफ्ता कि आई का बाबा शी बिस्यार زحمت کشیده تمام چیز خو سودا کده اونار دا خارج رही کرد دویم باز هم کونا قصار منم همی بچه شاری که مو از اینجا مجبور منی که پیسه رही کو یک دوست مرا زنگ زد گفت سه برار ریزه دارم پیسه خوب ٹک ٹاک دارم لیکن از بس که دا کویتا خصوصا نظارت تاون رسم و رواج خراب شده ما نمیتونم بلده برار خو ما یال $1,00,000 را چطور بیر مارسی کنم شما خودن چون بگین ما $1,00,000 چطور بیرم در پاکستان خالی بلده عرصی میدم بلده یک دنیش دو دنیا دیگه چیکار کنم گفتم بچا که از خانه تمام روز فرمایش برش نه یالا پیسه رही کو الله پیسه رही کو الله مو کربلا بوری الله مو عرصی میگیری الله مو کالا جور کنی که فلانی موٹر سایکل خریده که فلانی موٹر خریده سیالداری مو پس منده تو بری چی دا استرالیایی فون فلانی نه قص پیسه رही نه گفتم مو بچ کی چا ونمونا خصوصا یا از وطن جمدن دا کویتا کشتن یا همینچ پیدا شدن امو بچشای که مگا گفته ازو که اصلی کوٹیگی گفتوار نمگو یه نمینا تمام گفت دا قمار اختش ده تمام روز قمار میزنه که پیس خرچ خانه را فرمایش خانه را چطور پورا کنه و قوما همیشه کما دیست خور بگیرین نه خرج نکنه خس کلو تبا نکنه مولات های خورا از پاس چیز کاری نونو بچه یک روز خدا نخواسته اونو از قمار بیمار کرتا تنگ با یگو کار دیگه بشه بس شما دا کجا بشه شما بھی پیسہ را مهربانی کن جمع کن یگو حضرت تبال یگو اتر کار نکده که 4 آدم دیگه مش خیر بین نه پیسہ را مو تمام مبری دا بازار خرج نی مای دا بروری دا مریابات अभी दुकान है इसमें शर नाकाम हमारे आबाद बुरूरी सौदार या की मर्दू में दी हुआ कदर नेर की बाजार सौदा भी दिन मर्दू मशमो भी गिरा या लम शर मर्दू पैसे रक्षार में दा किराया रक्षार में दा बाजार मोरा अभी ताजरात शमोम कम फिक्र किन अब उना की कीमत किराए दुकान रबाल बुरदा वो भी रादरा अली दी रोजे खातू मर जंग जत कुछ लाले शुई में दुकान कोला कार न माई 25,000 रुपया ما 25,000 रुपये किराया अवली भी दूँ बिजली गैस भी दूँ बिजली बिजली भी दूँ ये भी किराया खाना अमिना की अवली दर अमिना खूब खबर है कि मोज खान कोला पैसा पैदा नहीं मेतनी मोज रेडी पैसा पैदा नहीं मेतनी मोजी गंदा नहीं सौदा कदो पैसा पैदा नहीं मेतनी चलो कुछ किराया रबी कस्बाल वो कौमा अब हुकूक के हमसायर को पैगंबर बस की मुगा गदर गुफ्तत मुगा बाज असहाब शि वर खताशत की हमसायर ने करता था
د میراث شریک نکنه پیغمبر حقوق همسایه هم هغه دغه شنی از قیامت هم ترس نمخوری از خدا هم ترس نمخوری خبر ندارم که مو پیروی کدام دین و کدام مذهب عملا هسته بظاهر خو مسلمانی بظاهر خو پیروی علی پیروی 12 امامی خود 12 امامی میگی نه همین چی فایده ها پیروی یوسفی میگی خود خورا از دین کی تیر شد از دین بعد نه یوسفی میگه ما او ترادم نه سیگریت میکشم نه شراب بخورم اتا میگه ما بجول بازی نه لودو ببخشید ما چند روزه مریضم اتا میگه ما لودو بازی نکنم واقعی غټ مزده که مو پیرو شي و بابای کریټ شراب ته خانه شي الماریاش د جای کتاب قد شراب بوتلای شراب چنده قوما می عمل خورا قد گفتار خورا امیر مهربانی کن یک رقم کن می گفتار و عمل را برابر کن همه چیزی که مگین بلی امزو عمل کن همو خو ایتر خو نیه که ما مسلمانم د خدا بندواز نیم ما قاریم آیات قرآن را دغم شنیم ما پیروی 12 امامم احکام شد دغم شنیم ما خود خو روشن فکر مگم اینو مذهب رم قبول ندارم خود خو روشن فکر مگم د معامله عرصی د معامله خرج که امادم دیگه خدا نجات بده از ما که د بال سیال کس نیه از ما که د زیاد سیال داری دیگه کسیج نمونه خو ما اون روز یک نفر مگفت لذت قد خوشی اردوشی کلو فرق داره لذت یا چسکه یا مزه لذت چسکه د اردو میگم مزه دم فارسی میگم اردو میگم اینمی میگم موقته مثلا یک دانه لड्डू خوردی یک دانه یک لقمه حلوا خوردی یگو چیز خوب خوردی اونمو قصد که درو مخری اونمو مزه یک دفعه که هضم شد دیگه مزه زو ختم خوشی دائمیه باین شوق و لذت و مزه و چسکه را باینه لیکن خوشی را پشت بگردیم خوشی د چی پیدا میشه نه ढूंढल की ना मेरा मैं बारहा गुफ्तो में रोज एक प्रोग्राम दिगार बड़ी अजी हम मुसलमान की असली खुशी द बड़ी चीज़ है वो खुशी द बदन चक्कर फ़ायदा मेरे संदर पुष्ट खुशी भी कर दिन खुशी बड़ी खुद खम इजाद किन बड़ी दिगोम खुशी तकसीम किन दौकरी तकसीम न किन नफरत तकसीम न किन सियालदरी तकसीम न किन पाइकशक तकसीम न किन खुशी तकसीम किन उम्मीदवारों की मैं गवाही में د درس و بخره البته ما بازم میگم خود دوباره تکرار رو که ما ضرور نیه که هر گپ ما گفتم همون صحیح ہے نه خودان شما فکر کن هیچ ضرور نیه که شما قد از ما اتفاق کن گواهی مرا قبول کن نظر خو بیدن که ما دا کجا غلط گفتم اینی جای شما اینی ترنام گفتم ای ترنام شا اینی ترم شا خدا تمام شما رو نگاه کنه امروز کم پریشان بودم از خاطر دوسری مسائل املار تمام شد یک جای گډوډ کده گفتم بلده شم البته تقریر خورم که د جرګې پښتونخوا کده بودم د زرګي ونم جوړ کدم البته ور د زرګي ترجمه نه بلده شم بسیار کلو دوستا درو میسیج منا ټلیفون منا فرمایش منا که مر د زرګي ترجمه کو که مو نه فهمیده ما د خدمت شما است ان شاء الله خدا تمام شما رو نگاه کنه سلامت باشید